به نام خدا. دوستان عزیز سلام. تو این آموزش قراره با همدیگه یاد بگیریم که چطوری نور یه قسمتی از سوژه رو زیاد و کم بکنیم، مثل این تلویزیون قدیمی که نورش رو خاموش و روشن میکنیم. پس با ادامه آموزش با ما همراه باشید. خب با استفاده از کلیدهای کنترل و جی یک کپی از لایه‌مون میگیریم، ابزار کویک سلکشن رو انتخاب میکنیم، قسمتی که میخوایم از سوژه رو نورش رو تغییر بدیم به این صورت انتخاب میکنیم، یک ماسک جدید به لایه‌مون میدیم، لایه رو تبدیل به اسمارت آبجکت میکنیم، از منوی فیلتر بلر گسشن بلر رو انتخاب میکنیم و عدد اون رو روی 20 قرار میدیم، بلندینگ مودش رو روی اسکرین قرار میدیم، کنترل جی رو میزنیم، گسشن بلر رو مجددا انتخاب میکنیم و عدد اون رو روی 60 قرار میدیم، مجددا کنترل جی رو میزنیم، گسشن بلر رو باز میکنیم، این سری عددش رو روی 110 قرار میدیم، دوباره کنترل جی رو میزنیم، گسشن بلر رو انتخاب میکنیم و این سری روی 170 قرار میدیم. تا اینجای کار تقریبا کار ما تمومه. تمام لایه ها رو با نگه داشتن کلید کنترل انتخاب میکنیم، یک گروه ایجاد میکنیم، از قسمت ادجاستمنت هیو سچوریشن رو باز میکنیم، این گزینه رو فعال میکنیم که روی گروهمون اثرش رو بذاره و با تکون دادن هیو میتونید رنگ نورتون رو هم تغییر بدید به این صورت و کنترل نگه دارید به گروه هر دو رو انتخاب کنید، کنترل ای رو بزنید که با هم دیگه یکی بشه. خب اینم از نتیجه کار. امیدوارم که از اون لذت برده باشید. ممنونم از نگاهتون.